سلام، خسته نباشید. من خانم رمضانیا هستم از استان گیلان، شهرستان آستانه اشرفیه. مهمان مردم لردگان هستیم. صنایع دستی و سوغات شمال رو اینجا آوردیم تا با محصولات و بومگردی ما آشنا بشن. شما هم به شهر ما خیلی خوش اومدین. من اولین باره که اینو تو شهر خودمون میبینم و خیلی هم دوست داشتم که از نزدیک ببینم. یه چند تا سوال دارم خانم رمضانی. در خدمت شما هستم. برشون. یکی که چگونه به این عرصه وارد شدین اصلا؟ من سالیان سال تو این حصیر و تو این بومگردی زندگی کردم، بزرگ شدم. بزرگترای ما، پدر مادرای ما، اینا وسایل‌های اولیه زندگیشون بوده. با توجه به منابع طبیعی که اطرافشون بود از اونها بهترین استفاده رو می‌کردن و ما به گذر زمان با توجه به اینکه تکنولوژی اومد و خیلی چیزا عوض شد، ولی این صمیمیت، این سادگی تو وجود ما بود. ما به همین دلیل گرایش پیدا کردیم به سمت حصیر بافی. خیلی عالی. بعد فرایند ساخته یه حصیر رو بخواین اجمالی برامون توضیح بدین. این حصیرها نیایی هستن که تو مردابای گیلان رشد میکنن. ما اونا رو میبریمش، خشکش میکنیم. بعضی‌ها رو رنگ میزنیم، بعضی‌ها رو هم همون با رنگ طبیعی خودشون، یه رنگ شفاف و سفید خوبی داره، ترکیب میکنیم و بافتای مختلف ازش در میاریم و محصولات زیادی رو میشه ازش در آورد و کیفیت و کمیتش خیلی عالیه. بعد الگو و طرح خاصی داریم مثلا بین اقوام؟ بله، حصیر بافی تو اکثر جاهای ایران رایج هستش. شمال داره، جنوب داره، مرکز ایران مثل یزد داره. شهرهای ملی حصیر ما زیاد داریم و به صورت فرهنگ هر قومی این بافت حصیر فرق میکنه و برای شمالیا، برای مایحتاج زندگیشون که برای سبدای که رو باغایی که داشتن استفاده میکردن به عنوان زیرانداز، خیلی جاها استفاده میکردن و الگوهای زندگی خودشونو دارن، یعنی هر کجا با توجه به اون سبک زندگیشون محصولاتشون رو درست میکنن. عین قالی بافی داریم. بله. چه معضلی تو این کار میبینین وجود داره اذیت میکنه؟ حصیر بافی یکی از رشته‌های قدیمی استان گیلان هستش که جزء میراث فرهنگی استان گیلان هست و مشکلاتی که ما برای حصیر بافی داریم یکی این هستش که این نیها تو مردابا کم شدن و برداشت بیش از حد بدون فصل، یعنی نیها وقتی نمیرسن، وقتی همه رو میبرن به خاطر اینکه گرانتر بفروشن و چون این یک کسب و کاری هستش تو گیلان رایج هست، این باعث میشه که کلا نسل این نیها داره از بین میره. همه دست به دست هم بدیم، فرهنگ و اصالتمون رو حفظ کنیم و همه این متریال اصلیش رو، همین منابع طبیعیمون رو حفظ کنیم که بتونیم زبانزد جهان باشیم. ما این کارا رو خیلی جاها من صادر کردم، برای قطر صادر کردم، برای کشورهای عربی صادر کردم. اونا علاوه بر این که از ما خرید میکنن، این تجارت داره پیش میاد، با محصولات سبک زندگی ما آشنا میشن. این فکر میکنم یه اتفاق فرهنگی خیلی خوبی هستش. همونطور که از فرهنگ‌های دیگه وارد فرهنگ ما شدن، چرا ما این کار نکنیم؟ ما هم فرهنگامون رو صادر کنیم. ما سفیرای میراث فرهنگی هستیم. من با کوشش زنان قدیم گیلان، با شغل و کسب و کار گیلان اومدم اینجا که همه بدونن خانم‌های شمالی چقدر تلاش میکردن، چگونه لباس میپوشیدن، فرهنگ و اصالتشون چجوری. ما امروز یه مهمون کوچولو داریم که این دختر خانم زیبا با توجه به سن و سالش ولی اومده سراغ کارهای صنایع دستی. میخوام ببینم که چه سوالاتی تو ذهنش مونده که از من بپرسید. مرسی عزیزم، چشمات قشنگ میبینه. خوشت اومده از این نگاه؟ عزیزم حتما وقتی دوست دارید میتونید دنبالش برید، دنبال علایقت برید. منم کمکت میکنم، هر چیزی هم که باید باشم بهت یاد بدم. مرسی، ممنون. این لباس مربوط به دوره قاجار خانم‌های گیلان هستش. همچین لباسی رو میپوشیدن.
لباس بلند با چین خاصی که تو این لباس هستش. با همین بافت حتی میتونی موهات هم ببافی. من این بافتن و حصیر بافی رو با عشق هم انجام میدم، با همه وجودم انجام میدم، انقدر که این شغل رو دوست دارم. خیلی چیزا ما با این بافتا میتونیم سفره درست کنیم، ساک دستی درست کنیم، سبدای مسافرتی درست کنیم، خیلی چیزا میشه باهاش درست کرد. حتی از این سینی‌های خوشگل درست کنیم باهاش. با ابتکار و خلاقیتی که ما تو اینا قاطی میکنیم میتونیم خیلی چیزا ازش درست کنیم. جای نونی درست کنیم، حتی میتونیم عروسک باهاش درست کنیم. انقدر تنوع زیاده. قدیم و مردم گیلان خیلی چند تا چیز محدود بیشتر نداشتن. یه ساک دستی داشتن، یه سفره و زیرانداز داشتن، همینا داشتن. ولی الان دیگه ما با تکنولوژی قاطیش کردیم، ظرف‌های مختلف درست میکنیم، از این باکس‌های مختلف درست میکنیم باهاش. خیلی چیزا ازش در میاریم. هنر یعنی همین، یعنی اصالت و تکنولوژی رو بخوای با هم قاطی کنی. من خوشحالم که تو سن و سالی که شما قرار داری این چیزا برای شما جذابیت داره. عزیزم خیلی ممنون که این قوت قلب رو به من میدی. منم دوست دارم که کارام، فرهنگم، بومگردیم به همه جا نشون داده بشه. ما به کمک همدیگه مستندسازی میکنیم، اون چیزایی که واقعیت هست و به همه دنیا نشون میدیم. بفرمایید. کار دست خودم هستش. البته ناگفته نماند ما خانواده کلا هنرمندی هستیم. دخترم خیلی کارا با ما کمک میکنه، کارهای نقطه کوبی انجام میده که با روی سفال انجام، همه با دست انجام میشه. و این ریزکاریایی که این سینی‌ها دارن، این ظروف دارن، اینا رو اگه دخترم نباشه خیلی کار ما سخت میشه، چون با حوصله و صبر خودش اینا رو انجام میده. دوست داره که با فرهنگ و اصالتش باشه. ما اکثر نمایشگاه‌ها تو اکثر جاها با لباس محلی خودمون ظاهر میشیم. دوست داریم مردم ما رو با این لباس ببینن، با این فرهنگ و اصالت ببینن. عزیزم ما اینا رو خوشگلش میکنیم، از اون سادگی درش میاریم که هم نسلی‌های جدید ما هم از اینا خوششون بیان. خیلی ها وقتی میبینن که ساده هست فکر میکنن که قشنگ نیست، جذابیت نداره، ولی ما با سلیقه الان افراد درست میکنیم که همه بتونن این محصولات رو خریداری بکنن. ترکیب رنگای شاد با خود رنگ حسیر باعث میشه که همه جذب میشن. شمالیا فرهنگشون اینه که آدمای خیلی شادی هستن. تو استان گیلان، مازندران هم همینطور، اینجوری بوده که پر از رنگ و لعابه، همه چیزش رنگ و لعاب داره و ما زندگیمون رو همینجوری رنگی رنگی دوست داریم. حتی لباسامون هم که نگاه کنین پر از رنگای شاد، ترکیب از همه رنگا داره. این فرهنگ ماست. خب ممنونم که وقتتون رو به ما دادین. خوشحال شدم، به من افتخار دادین از اینکه از فرهنگ و اصالت من مستند تهیه کردین. واقعا خوشحالم، باعث افتخار منه. امیدوارم که همه فرهنگ‌ها، همه قوم‌های ایران همینجوری به همه جهان شناخته بشن. انشالله. ممنون. بازم میگم که به شهر ما خیلی خوش اومدین و آرزوی موفقیت بهتون دارم. زنده باشید. در خدمت شما هستم.